درود فراوان بر همه شما عزیزان و همراهان. با امید به اینکه روزی سرشار از شادمانی رو آغاز کرده باشیم، با همدیگه همراه هستیم در 4مین جلسه آموزش هنر زیبای پته‌دوزی. خب دوستان عزیزم، یک مروری بر دوخت‌های قبلی داریم. اولین دوختی که کار کردیم ساقه دوزی بود. بعد دوخت گیسباف رو کار کردیم که باید توضیح بدم که دوخت گیسباف مختص به دوخت‌های اصلی و کهن پته‌دوزی نیست، ولی خب طی سالهای گذشته از این دوخت هم در بین خطوط موازی استفاده میشه. گندمی رو یاد گرفتیم، گندمی شکسته رو که دور تا دور این محیط زدیم. دوردوزی گلها و برگها رو کار کردیم. مربع دوزی و مربع دوزی به سبک کهن و دوخت زنجیره منفصل که در این فضا کار شد بین خطوط موازی. گندمی ساده رو کار کردیم در این قسمت ها و دوختی که در قسمت های اصلی کار با رنگ های 3 رنگ اصلی تیره گفتم بهتون کار میشه. اینجا با سبز و زرشکی به صورت پتک یک سوزنه این قسمت ها رو پر کردیم و ما بینش رو به صورت نردبانی دوخت زدیم. خب امروز میخوام دوختی که با شما کار کنم. من قبلا دوختش رو اینجا زدم، به صورت گندمی ساده هستش که این قسمت با فواصل مناسب این دوخت رو انجام دادم. الان میخوام این رو تبدیل به یک طرح و نقش دیگه ای کنم. به این دوخت به این شکل میگن که پاکلاقی. حالا این پاکلاقی رو ما میخوایم دوردوزیش کنیم، دوردوزی پاکلاقی رو انجام بدیم. و نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که زمانی که شروع به دوخت یک پته میکنید، این بت جقه رو الان من پاکلاقی هایی که زدم از این قسمت در نظر گرفتم، نصف کردم کارو و به جهت همیشه به سمت اصلی شما پیش برید. به نظم و قاعده خاصی توی دوختتون ایجاد کنید که کارتون زیباتر بشه. الان من اینو به 2 قسمت تقسیم کردم. اول پاکلاقی ها رو به این سمت زدم و بعد جهت رو عوض کردم به سمت این ور. به اصطلاح میگن که به سمت رویش باید دوخت هاتون زده بشه تا زیباتر بشه و جلوه بهتری داشته باشه. خب من برای که کار آماده باشه، این گندمی ساده که شبیه گندمی ساده است بهش میگم پاکلاقی. اینجا من زدم و میریم مرحله بعدی دوختش رو انجام بدیم. برای دوردوزی زدن قاب دور پاکلاقیمون 2 روش داریم. یک پاکلاقی سرگرد و یک پاکلاقی سرتیز. الان من دوردوزی پاکلاقی رو به صورت سرتیز براتون انجام میدم. یه پتک یک سوزنه این قسمت در این فضا، بعد از بالا به پایین، دوباره به سمت بالا. این فاصله 7-8 رو با کوک‌های کوچیک ما به همدیگه وصل میکنیم. ببینید از بالا دوباره به این قسمت و از همون فضا باید سوزنمون خارج بشه. دوباره از بالا به پایین توی دل کار میاد، سوزن فرو میره و از کنار خارج میشه به این صورت. دوباره از بالا به پایین به همین فضا و از همون قسمت دوباره خارج میشه. به صورت 7-8 این قسمت ها دوخت میشه. حالا از بالا به قسمت پایین یک پتک یک سوزنه. پس در واقع
2 تا پتک یک سوزن این طرف و اون طرف کار قرار میگیره و بالای کار به صورت 7-8 دوخت میشه. این دوخت قابدوزی دور پاکلاقی هستش که به صورت سرتیز صورت میگیره. خب سوزنمون رو از زیر خارج میکنیم، به رأس قسمت بعدی میاریم، یه فاصله کوچیکی بین این دوخت هامون قرار میگیره. پس از این قسمت به قسمت کنار یک بار به چپ یک بار به راست یک پتک یک سوزنه که یکم حالت مایل داره میزنیم. خب میتونیم 2 تا پتکمون اول بزنیم، بعد بریم رأس کار رو پر کنیم. پتکمو میزنم. خب 2 طرفش رو زدم، حالا میخوام بالای کار رو انجام بدم. سوزن رو از ابتدای اینجا خارج میکنم، یه بار میام پایین، سوزن رو میبرم به رأس کار خارج میکنم، از اونجا دوباره از رأس کار دوباره میام پایین تو دل کار، دوباره از همون فضا سوزن خارج میشه، دوباره این کار تکرار میشه و به سمت راستمون میاد، دوباره میاد پایین، بعد میریم به قسمت بعدی. خب این میشه پس دوخت پاکلاقی سرتیز. من یه دوخت دیگه میزنم. به این صورت ادامه میدیم کارو.